این پولو به چه سختی تونستم بیارم. این واسط زیاده مگه؟ برای من زیاد نیست، ولی شهزاد قرون حساب میکنه. و طلا؟ طلا نمیشه منصور، به خدا قسم نمیشه. ولی واسه تو همه چی ممکنه. قسم میخورم نمیشه، وگرنه چرا دروغ بگم؟ ببین، من میخواستم جلو چشم خودت عکساتو پاک کنم. اوه چه عجب، امروز خونه ای؟ مگه بده؟ نه، تعجب کردم. به هر حال حاضر شو، خونه ی اسین میریم. چند وقتیه که نه ما پیشش رفتیم نه اون اومده پیش ما. اول چایی بخور. اونجا میریم میخوریم. خب برو دوش بگیر. باشه، من میرم دوش بگیرم بیام. کم پیدایی؟ خودت داری تدارکات عروسی رو میگیری که اصلا پیدا نیست. مشخصه دیگه، اگه من تدارک عروسی رو نگیرم پس کی بگیره؟ اینجا آبجی یا زناداش نیست که مسئولیت رو به عهده بگیره. حنا، جلوی تو داره این حرفا رو میزنه. من چی میتونم بگم؟ این کسی که بهم چیزی نگفته. نه من فقط نمیخواستم که شما به زحمت بیفتین. دیوونه ای تو؟ چرا به زحمت بیفتیم؟ حنا، از این به بعد حواست به همه چی باشه. یه جوری تدارک ببین که همه تعجب کنن، باشه؟ راستی شهزاد، من نظرم اینه که اول نامزد کنیم، همه چی رسمی بشه. نامزدی چرا؟ مستقیم عروسی میگیریم. آره ولی همه چی باید رسمی بشه مگه نه؟ شما اصلا نگران نباشین، من الان بهشون زنگ میزنم و یه روزو تعیین میکنیم که بریم و یه جشن نامزدی خودمونی بگیریم. خیالتونم راحت بشه. الان دیگه مشکلی نداری؟ عالیه، خیلی خوب میشه. داری عروسی میکنی و اینجوری نگرانی داری؟ من نگران نباشم پس کی باشه؟ ای بابا نگران نباش، من هستم، حنا هم هست، مگه نه؟ حواسمون بهت هست. خیلی ممنون از هر دوتون، این برا من خیلیه.